سلام علیکم به یه ولاگ دیگه خوش اومدین از ونکوور. بعد از مدت ها چطورین؟ خیلی دلم براتون تنگ شده بود و به این هفته از زندگی من به این چند روز خوش اومدین به خاطر اینکه وحشتناک کار دارم و قرار بهتون کلی آپدیت بدم که این مدتی که نبودم چیکارا اینجا کردم. الانم حاضر شدم که برم ژیمناستیک. افسوت ژیمناستیک خیلی هم داره دیر میشه، نمیخوام اصلا دیر برسم سر کلاس. خدایم اصلا دیر نمیرسم بچه‌ها دیگه سر کلاس و خیلی از این بابت خوشحالم به خاطر اینکه یه ذره زندگیمو تغییر دادم. صبح خیلی زود بلند میشم و میگم کلا تغییرات خوبی در طول زندگیم به وجود اومده بعد از این سفر و واقعا شکرگزارم از این بابت و بابت اینکه خودم هم خواستم و شد. منیزیم و آهن خودش توش ویتامین سی هم داره. دو مدل قرص میگرنم برداشتم که با خودم ببرم به خاطر اینکه حس کنم سرم میخواد درد بگیره. خیلی خوشحالم به خاطر اینکه بعد از 6 ماه تو نوبت موندن بالاخره وقت ام‌آرآی بهم دادن و میگرنام هم خیلی وحشتناک سنگینه بعضی وقتا. سر همین اینو با خودم میبرم که اگه موقع سردرد وحشتناک گرفتم داشته باشم. من هیچ وقت نمیترسیدم راستش از سردردی که میگرفتم. خیلی بد بود مثلا بعد 3 روز میخوابیدم ولی میگفتم اوکی میگذره. دفعه آخری که خیلی شدید بود تو تایلند بودم و اصلا مردم. یکی از عجیب غریب ترین سردردایی بود که در زندگیم تجربه کردم. سر همین دیگه تو قرص نخوردن و دکتر نرفتن و اینا شوخی ندارم، باید برم پیگیریش کنم. کتابم بردارم نه از کتاب در حال الان خوندنم. حس میکنم کیفم خیلی مناسب نیست ولی قصد دارم با همین برم. نمیدونم چی کار برم. اگه اون تو سر دستم اینو برم. رسیدم به ژیمناستیک. اونم چقدر زودتر؟ 11 دقیقه زودتر. این تقریبا وضعیت من الان هر هفته تعریف از خود نباشه. واقعا دیر رفتنم رو درست کردم و خیلی از این بابت خوشحالم. دلیل اصلیش اینه که صبح خیلی زودتر بیدار میشم و واسه این وقت بیشتری دارم و کلا زودتر از خونه میزنم بیرون. بعد اینجا که میرسم خیلی حال میده دیگه، قشنگ وقت دارم لباسمو با خیال راحت در بیارم، دستشویی برم، بعد میخوام ویدیو بگیرم. خلاصه وقت زیاده. فقط مشکل اینجاست که تو این سالن اجازه نداری ویدیو بگیری و زده به در و دیوار. ولی حالا مثلا بشه مثلا از خود تکی مثلا اجازه بگیری و اینا میشه، ولی ببینم چجوریه فضای کلاس به خاطر اینکه پر از بچه است اینجایی که ما میریم همزمان با کلاس بچه‌ها هم برگزار میشه. سر همین یه ذره سختگیرم ولی حتما دارم سعی میکنم مغزم آماده کنم که یه جوری ویدیو بگیرم از کلاس.
ژیمناستیکم تموم شد. نمیدونم چرا آقا اصلا یه حالت نصف نیمه سردرد دارم، یه ذره سرگیجه داشتم کل کلاس و اصلا اینجورینم که تمرین نکنم بکنم اینا، ولی از اونجا که من کلا ول کنم قطعه، ول کنم خرابه، اینجوریام که ولش کن میزنم حالا تهش نمیدونم یه چیزی میشه دیگه. بعد خلاص تمرینم رو کردم، خوبم بود. بعد اینجور وقتا فکر می‌کنی خیلی داری بد میری و اصلا نمیتونی و اینا، بعد که انجام میدی اینجوری که نه بابا حالا روز عادیشم خیلی کار خاصی نمی‌کنم. خلاصه که خوب بود در کل کلاس. بعد کلاس که تموم شد یکی از مربیای اونجا، مربی اون کلاس بچه‌ها که اونجا فهمیدم ایرانیه و کلی بهم چیزایی گفتش که کمکم کرد. حالا دفعه بعد برم کلاس حتما استفاده میکنم از تجربیاتش. کلا حس خوبی میده که مثلا میبینی ایرانی‌ها اینجا مثلا قدیم اومدن بعد کلی مثلا کارهای خوب انجام میدن. اینجا وایسادم این درخت رو بهتون نشون بدم، نگاه چقدر خوشگله. مگه دوری مثلا همش گله. من رفتم یه دونه از این میلک فراثر، آقا اسمشو بهم گفت، از این همزنای برقی مال شیر خریدم. من واسه تایتی خریدم ولی حقیقتا فهمیدم که باتری نداره. دو تا باتری گنده میخواد، نداریم تو خونه. یه بار خریدم من واسه همین هی میگم اون زیر نیست. امیدوارم خوب کار کنه چون $2 بیشتر نبود. رفتم دیدم حراج زده $2. این تایتی رو باید از قبل درست بکنیم. میتونی همون موقع هم درست کنی ها. باتری داشتی هورا. همه سایزم خودم یادم بود خریدم. آخه هی میگفتی نداری، منم باورم شده بود. ببین اینجوریه که به آرزوات امید از دست میدی. بسته این تایتیه برند چاترامو، بهش میگن نامبر 1 برند. خب این از همش معروف تره. خلاصه که خیلی دل منو برده ولی وقتی سرچ کردم چجوری تو خونه درست بکنم خیلی فرق داره. یعنی چیزایی که استفاده میکنن رو من الان ندارم به خاطر اینکه خیلی شکر و قند داشت و همونجا هم که من میخوردم با آگاهی بر این میخوردم چون شکر و قند داره. ولی خب میتونستی انتخاب بکنی سویتنس لولش رو. بعد نه همیشه پایین ترین حالت رو میگرفتم ولی بازم به جای شیر معمولی و مثلا شیر پرچپ توش شیر رو با از شیر عسلی های ما هست کاندنس میلک با اونا قاطی میکنم. این عطری که داره ها یعنی باید ببینین اینو، خیلی خوشبو خود چایش اینه توش. میبینین درست کردنش هم فرق داره با چای خودمون. اینو با آب جوش قاطی میکنیم میذارین رو گاز 3-4 دقیقه بعد قل بزنه، یعنی قشنگ بجوشه. مامانم پشت دوربین نشسته داره همینجوری با دقت حرفای منو گوش میده، اصلا هول شدم. یعنی این ناظمای مدرسه. قبلش هم که قهوه‌اش هم گرفته بود اینجوری بود. صداش هم داره. خب اینو تا داغه رو گاز داره میجوشه خاموشش کردین، همون موقع وقتشه که بهش شیرین کننده‌ای که میخواین اضافه کنین. من به جای عسل و شکر و اینا که خودشون میزنن از این مانک فروت سویتنر میزنم. این خیلی جایگزین خوبیه واسه جاهایی که میخواین یه چیزی رو شیرین بکنین به خاطر اینکه کالری و قند نداره و فقط شیرین میکنه دیگه. یه چیزی شبیه استویاست.
خانمای گلم خیلی شیک و مجلسی شد. میتونی برای مراسماتون، برای اونایی که جمعیت زیاده از این استفاده کنیم. چشم همسایه مامانم هیچ ریاکشنی به جوکای من نداره. همیشه زندگی من اینطوری بوده. فقط مامانم به سینا میخنده. به نظرش من خیلی لوستم. الان این خودش خیلی به نظرم خامه باحال شد، ولی من میخوام یه ذره از این یکی کریم به اسم خودشون، ولی 10% یه شیریه که یه ذره چرب‌تره. یه ذره هم کریم میریزیم روش. خیلی خوشمزه شد. وای بچه ها، من به نظرم به جای ماچا اینجا باید شروع کنن تایتی فروختن. هنوز کشفش نکردن کافه. اگه کافه دارین، من اگه کافه داشتم قطعا تایتی رو بردم. خوب شد، داره نزدیک میشه به اونی که تایلند خوردم. و اینم خیلی کم شیرینه. من خیلی اینجوری بیشتر دوست دارم. خیلی خوشمزه است. بعد من الان تقریبا چقدر وقته؟ از وقتی که رسیدم اینجا که اصلا قهوه نخوردم اومدم ونکوور و با یه دوستی داشتم حرف می‌زدم و گفتش که من قهوه رو ترک کردم، انگزایتیم رفته، خیلی حالم بهتره. 4 ماه بود که قهوه نخورده بود. خلاصه که من اینجوری بودم که این علائمی که داره میگه، من همش میدونستم که قهوه خیلی بده برام، ولی دیگه اینجوری بودم که جدا دارم دیوونه میشم از این وضعیتی که دارم. به اضافه اینکه خیلی خوابالو شده بودم، یعنی همش خوابم میومد، همش بیحال بودم، خوابم تنظیم نمیشد. خواب منی که مثلا همیشه تنظیم بود تو ایران. هیچی دیگه، گفتم که وقتش قهوه رو ترک کنم ببینم چی میشه. دبی سعی کردم مثلا خیلی کم میخوردم، مثلا هر هفته یه دونه خوردم، 2 هفته یه دونه خوردم از آخرای دبی‌ها. بعد یعنی مخصوصا بالی و تایلند خیلی راحت بود. تایلند که کلا نخوردم قهوه به خاطر اینکه تایتی داشتن، کلا یه دونه قهوه هم نخوردم. فکر کنم بالی هم نخوردم، فکر کنم فقط فرودگاه خوردم. آره فقط توی فرودگاه خوردم. خلاصه خیلی وقته، یعنی الان بهتون بگم نزدیک 3 ماهی میشه که من اصلا قهوه نخوردم. اگرم خورده باشم در حد 1-2 تا لیوان بوده. و ماچا هم نمیخورم به جاش. دلیلش اینه که همونقدر ماچا حال منو بد میکنه، خیلی فرقی نداره. تک و توک شده مثلا خیلی کافئین لازم داشتم ماچا خوردم، ولی آخر روز همشون یه کافئینی داره وارد بدنت میشه و بحث اینه که کافئین رو آدم ترک بکنه. مثلا اگه قهوه رو ترک بکنی بعد به جاش بری انرژی درینک بخوری که توش همونقدر کافئین داره، خیلی فرقی نداره. شاید اصلا انرژی درینک بدتر از قهوه باشه، چون قهوه یه سری خاصیت هم داره، یعنی هر کسی لازم نداره که قهوه رو ترک بکنه. اگه مثلا علائم انگزایتی دارین، استرس زیاد دارین، خوابتون تنظیم نمیشه یا بی‌حالی گرفتین، یا مثلا من خودم ضربان قلبم به هم ریخته بود واقعا. اینم بهتون بگم وقتی که گذاشتم کنار 2 هفته سردرد بودم و همش باید میخوابیدم تو روز. علی خیلی کمکم کرد، چون علی کلا قهوه لب نمیزنه، نه قهوه میخوره نه چای میخوره. آره دیگه، خلاصه خیلی تجربه خوبی بوده برای من ترک قهوه. و الان بعد از این 3 ماهی که شده، چقدر وقت شده؟ دقیقاً نزدیک 4 ماه شده. خیلیه. و بچه خیلی جالبه اینو بگم که اصلا دیگه هوسم نمیشه، یعنی هوسم میشه، دیکفم میخورم بعضی وقتا خیلی هوس کنم، ولی انقدر نوک قهوه مثلا مامانمو لب زدم اون روز، اصلا خیلی حالمو بد کرد. همون 1-2 باری هم که تک و توک خوردم مثلا تو فرودگاه اینا، اصلا بهم نچسبید دیگه اونطوری که مثلا بگم وای خیلی بهم چسبید و اینا. حس فقط معده درد و اینا بهم داد. ولی من خیلی همون موقعم که شروع کردم یادمه خیلی تپش قلب میگرفتم، ولی نمیدونم در کل الان خیلی راضیم. یعنی من زندگیم افتاد رو درست شد برام و طولم کشید تا این اتفاق بیفته، ولی همش میگفتم بی حال و بی انرژیم. یعنی این بی حال و بی انرژیم و این حالت اصلا منگو گیجیه ازم رفت، حالت نیکی قدیم شدم. خیلی نگران حال خودم بودم، همش هم اینجا رفتم دکتر آزمایشخونه‌های مختلف دادم، هیچ مشکلیشون پیدا نکردن. بعد دیگه فقط اینجوری بودم که شاید واقعا این قهوه است که داره زندگیمو مختل میکنه. الانم همش چای میخورم، یعنی این تایتیه رو خیلی دوست دارم و تایلند خیلی حال میکردم، هر روز اینو میخوردم با چای سبز، بعد دمنوش. کافه میرم کار میکنم. من یه بخش بزرگ قهوه خوردنم هم واسه ادیت بود. ادیت خودش به من استرس میده، قهوه‌ام که باش میخوردم خیلی دیگه حالم بد میشد. بعد همش نشستی سر جات، شاید یه نفری قهوه بخوره بره ورزش بکنه همچنان هم خوب باشه. من خیلی روزای اشتباهی وقتی همش نشستی مثلا پای لپتاپ قهوه میخوری، هی مغزتو شارپ میکنه، هی استرس میده فقط بهت، هیچ جوری تخلیه نمیشه. سخا افتخار داد. خیلی با
بچسبی به میکروفون من. الله. ولی رنگ بهش اضافه میکنن چایش خودش خیلی چیزای خوب توش داره ولی تنها مشکلش اینه که رنگ داره. همه چیش طبیعیه فقط رنگ داره. 94% ولی همون بلک تی خودمونه. اجازه بده من مطالعه کنم. ستار یه چیزی. مامان ندش کن. هیچ حرف نمیزنم من خودم نمیخوام مطالعه کنم. من مطالعه کن. آقا من یه میان وعده تور درست کردم. پنیر کاتج چیز و گردو و گوجه و خیار با زیره. بچه‌ها من میدونم که از دیروز یهو بریدم امروز خب الان دارم میرم ناخونامو درست بکنم و دلیلش هم بهتون میگم که چرا قرار بود من فردا برم بالی پیش علی و تا دیروز تب کردم که ویزام بیاد و ویزام نیومد. بلیطم هم کنسلیشن نداشت کلی فی ازم میگرفتن. هیچی دیگه خلاصه یه کوچولو پک کردم سر اینکه قرار بود فردا برم بعد اصلا برنامه زندگیم به هم ریخته بود چون نمیدونستم میرم نمیرم ویزام میاد نمیاد. ویزای بالیم هم اومده ها ترانزیتم توی هنگ کنگ بود و من قبلش که سرچ کرده بودم نوشته بود مثل چینه یعنی مثل چینه با مثلا اگه زیر 24 ساعت باشه و اینا نمیخواد ویزا ولی بعد که زنگ زدم سفارت گفتش که میخواد. خلاصه که وقتی واسه ویزای هنگ کنگ اپلای کردم زده 4 هفته هم طول میکشه تا ویزا ترانزیتش بیاد. برای من 1.5 هفته شده و نیومد. خلاصه مجبور شدم کلی خسارت بدم و جریمه بدم و اینا و هیچ کاری از دستم برنمیاد. دیگه دیروز اینجوریام که وای عصبی گرفتم یه ذره ولی امروز گفتم بیام دیگه ناخونم اینا رو درست کنم و به زندگی نرمال برگردم. Undivided moves in circles trapped like a wave in a tidal pool. Waves upon waves, the horizon in view, but out of reach. I've been saying that something needs to change. I've been saying that someday I'll change. ناخونم تموم شد بالاخره. بعد قرار نبود پامو انجام بدم بعد اینجوری بودم که خیلی این رنگ رو خوشم اومد بعد گفتم بذار اینو زدم انقدر خوشگله پام همین رنگی بکنم دیگه ست بشه. خیلی بدم میاد دست و پام رنگش فرق بکنه ولی پامو یه ماه در میون میزنم دستمو هر سری میزنم. بعد من چون پام ناخونش از این مدلاییه که تو گوشتم میره از بغل معلوم نیست از بیرون ولی از تو خیلی درد میگیره. واسه همین پامو اصلا مجبورم برم پدیکور کنم و از دردش خلاص شدم چون میدوام و اینا خیلی گوشه پام درد میگه. وای ببخشید داره باد میاد صدا خیلی بد شد. اینم چای سبز بود و یعنی که خوشحال و راضی. فکر کنم سخا هدفون تو گوشش نمیشنم در میزنم. سخا خونه نیستی؟ خواب بود سخا خواب بود بیدارش کردم. سخا میخواد بهمون نون یاد بده. نون سوردو. بچه حجم موهای سفید من الان
دیدم تو ویدیو خیلی معلومه، ولی کلا اون بالا میبندم اینا خیلی رخ مینماین. و اینم بهتون بگم اون تایمی که استرسم خیلی زیاد بود، اولین بار که تو کنکور درآوردم موی سفید، این تایمی هم که اینجا حالم بد بود و استرسم زیاد بود اینا رو درآوردم. ولی الان حس میکنم دیگه موی سفید در نیاوردم، اینا از قبله، از همون تایمی که خیلی استرسی داشتم حالم بد بود. امیدوارم که بیشتر از این نشه، ولی اگه شدم دیگه فدا سرم. دیگه گذر عمر و سن دیگه کارش نمیشه کرد، هست و نه میچینمشون نه رنگشون کنم، چون دوست ندارم مثلا به خاطر همین چند تا دونه مثلا بخوام مومو رنگ کنم، میدونین. ولی آره دیگه گفتم در جریان باشین، دارم پیر میشم. به نظرم کلا رنگ زرد برای تابستون خیلی خوشگله. هم از دستم خیلی کارش تمیزه، یعنی تمیزترین ناخن کاری که من تو زندگیم دیدم. بعد خدایی یعنی من خیلی وسواس دارم تو کسی که کار ناخن انجام بده، ولی این آدم اصلا وسواسش در درست کردن ناخن یه جوریه که این 1 ماه میگذره بازم قیافه ناخن من خوبه. یعنی به نظرم ناخن کاری خوبه که فقط همون لحظه اول که از آرایشگاه میای خوب نباشه تا 1 ماه بعدش هم خوب بمونه، تا دفعه بعدی که میری نه هوا میگیره، نه قیافش بالا پایین رشد میکنه، نه ناخنم قیافش بد رشد میکنه، خیلی خوب درست میکنه. بعد دیگه چی ازش دیگه تعریف کنم. و از همه چی مهمتر اینکه ناخن منو با سوهان پاک نمیکنه، استون و پنبه میذاره، خیلی حواسش از ناخنم آسیب نبینه و هیچ وقت روش سوهان نمیکشه رو ناخنم که بسابونه. بعد من 1-2 بار که مثلا رفته بودم تایلند و ناخن درست کردم یا این ور اون ور، خیلی ناخنامو چون سوهان میکشن اینا همین الانم نازک شده، ولی پیش این که میرم همینجوری هر موقع بری رو ناخن طبیعی انجام میده، چون من ناخنم ناخن طبیعیه، کاشت و پودر و اینا روش نیستش که بگم اونو میسابونه. خود ناخنمو 1-2 بار مثلا صابوندن جاهای دیگه، الان نصف ناخنم خیلی نازک و حساس شده. خلاصه که خیلی من دوستش دارم. من یه ظرف میون وعده درست کردم، پنیر فتا و آووکادو و زیره واسه گرمی و گردو. درسته که من قهوه نمیخورم ولی سخا ماشاءالله امروز زیاده. ادا که میخوام فلت وایت درست کنم، هیچ ایده‌ای هم ندارم. فلت وایت اصلا نمیدونم چه. بدون میخوام آرت لته بزنم. واقعا داره میبره. کورتادوه. چی؟ کورتادوه این. کورتادوه؟ خب خداش. یه چیزی باشه کلاسش بالا داشت. کلاسش خیلی بالاه. اداش به صبح مامانم میگم واقعا یه غیر درونی داری. ادای منی با این کله داخل. اسمش گفتی چی میخوام بخورمش قبلش باش آشنا بشم. آقا ما الان چند وقته که داریم نون خونمونو تقریبا یه 5 ماه 4-5 ماهی میشه که مامانم داره درست میکنه. داستان از چی قراره؟ من این ساوردو استارتر رو من درست کردم تو ویدیوشون براتون این بالا میذارم که چجوری درست کردم اینا. ولی کلا استارتر نون خمیر ترش رو درست کردن یه هفته طول میکشه، شما هی باید بهش آرد و آب بدید. منم یه رسیپی براتون تو دیسکریپشن باکس میذارم که چجوری به این ماده خمیره برسیم. بعد این میشه بیس کارتون. هر موقع که میخواین آرد درست کنین یه مقدار از این لازم دارید. این مایحه در واقع هر سری که از توی یخچال درش میارین یه بار باید بهش آرد و آب بدین، برش کردین توی یخچال اون قسمت جدید رو که آرد و آب دادین. اون تیکه یه تیکه‌شو جدا میکنین و میذارین اینجا. من همه گرم و دقیق بودنشون رو براتون مینویسم جدا. 50 گرمش هر سری فقط میشه کرد توی یخچال، بیشتر نمیذارین چون وقتی بهش آرد و آب میدین دوباره حجمش خیلی زیاد میشه. خیلی توضیح بده. یعنی این الان آماده است که ما باشیم درست کنیم. این الان دیگه یه خمیر ترش آماده است، اون خمیرشه، استارتر آماده شه. بهش چی میگم به فارسی؟ نمیدونم. ما دیگه فارسی که کم بچه‌ها. آره این شروع کننده در واقع نون ما. شروع کننده. آفرین. خوشت اومد؟ دوست دارم. اون بچه‌ها گفتن دلم تنگ شد. دلشون تنگ شد برای آواز خوندنم. بگو چی دوست داری برات بخونم؟ الان بانو هایده یا نه؟ بانو هایده. فرهاد اصلانی هم میتونم. اونایی که بلدی رو بخون. ای زندگی سلام. همینش بلد بود. سلام. آها اینه. سلام. ای به چقدر آب نیاز داریم؟ گفتی 300. عددی که اینجا نشون میده باید 300 باشه. 300 میلی گرم دیگه، نه؟ 300 گرمه.
300 گرم. میلی گرم که میشه 30 میلی گرم. لیتر می‌خواستی بگی؟ حالا یه چیزی می‌خواستم بگم. یاری نکرد شما. 300. خب ببین 303 تا شد چون خیلی مهمه. ما 3 گرم رو جدا می‌کنیم. من 3 گرم رو ظرف دارم رو کنار. ابزارم خیلی دقیقه. 300 گرم. 300. بعد منم اوستا برو کنار ببینم شاگرد. کلا هم برای اینکه بدون این خمیر توش بهترین نونیه که میتونی برای بدنتون مصرف کنین بین نونا، به خاطر اینکه هضمش یه ذره طولانی تره تو بدن و اینجوری نیستش که یه قند خون ببره کو بالا. خلاصه که نون خیلی سالمیه نسبت به بقیه نونا، مخصوصا اینکه با آرد هول ویت یعنی سبوس کامل درستش کنین. سبوس کامل یا گندم کامل؟ گندم کامله، یعنی سبوسش رو نگرفتن. بعد اینکه چیزم هست پروبیوتیک هم داره. با آردای دیگه هم میشه درست کنم، مثلا آرد جو. آره بله. آره. ره. خب به این 300 گرم آب 50 گرم رو شروع کننده از این بچه‌هایی که میتونن شروع کننده خوبی باشن اضافه میکنیم. مامانم راجع به این بچه‌ها صحبت میکنه. بچه‌ها بوی ترش هم میده، بوی مثلا چی میده؟ بوی دوغ میده. این خیلی گرممون پایین دست نه. ببین تمام مرحله بعدی رو بگو. خب 400 گرم میخوام آرد اضافه کنم. کلا اگه درست کنین اونقدر پروسش طول نمیکشه، یعنی مثلا خیلی راحت تر از این حرفاست. بعد سخا دیگه اون مرحله ورز دادن و اینا رو هم دور زده، ورز نمیده. اصلا ورز اونجوری نمیخواد خمیر چیز. آره ورز نمیخواد. اینه که اونجوری نباید یه رو وایسی هم حالا زدن میخواد. بعدنم که یه بار دو بار میخوای که بهش موقع نمک اضافه کردن، حالا میگم بعدن اصطلاحاً بهش میگن استرچ اند فولد، یعنی که باید بکشی خمیر رو تا کنی. روش یعنی اصطلاحاً بکش تا کن. آره تو معادلای فارسی رو بگو. خیلی فارسیم خوبه. خوشگلا رو در بیار. شروع کننده هایی که کشیدی. تو که رفتی و من تنها ترین عاشقم رو زمین، تنها خاطراتم تو بودی فقط همین. 400 جالبه که یک موجود زنده از آرد و آب تشکیل میشه و هیچ دیگه هم نداره. این همش آرد و آبه نه؟ آره. بعد اصلا نه نمک زیاد داره نه روغن داره، هیچ چیز خاصی نداره توش که ناسالمش کنه، نه مواد نگهدارنده. دیگه خیالتون راحت. خب اینو چون با هول ویت درست کردیم خمیرش انقدی هستش که مثلا حتی تو دست بگیری میچسبه ها، اینجوری نیست که نچسبه. خب ولی با آرد سفید درست میکنین قابلیت اینجوری نداره، خیلی شلتر از این حرف هست. حالا تو همون ظرف مهم نیست یا توی یه ظرف دیگه اینجوری میذاری. خیلی هم زیادی همش نمیدن. نه دیگه اصلا خیلی هم زدن نمیخواد. شکل خمیر گرفت و اینا دیگه میذارن. اصلا دونه این نیست، همجوری خوبه اصلا کلا. خیلی چیز هم زدنی. گول مگول. چی؟ این یه پارچه رو خیس میکنی؟ خیس. وای چقدر پارچه‌اش خوشگله. امروز خرید سخته. اینو میذاریم روش، میذاریم بمونه. خب الان سخا 2 تا درست کرده، یه دونه اینه یه دونه همون قبلیه است. حالا شما هم میتونین 2 تا لوف کوچیک درست کنین، هم میتونین این 2 تا رو با هم قاطی بکنین و اندازش همون چیزیه که برای لوف کوچیکه. حالا میتونین یا اندازه رو 2 برابر کنین یا 2 تا لوف کوچیک درست کنین، یا اینکه الان مثلا مامانم گفت این 2 تا رو میخواد با هم دیگه میکس بکنه، خیلی اتفاق خاصی نمیفته، 2 برابر میشه صرفا. خب چیکار میکنین؟ اینو میریزین تو یا اونو میریزین؟ با هم قاطی میکنین. اینو فکر کنم بریزیم تو بهتر باشه. نه من میخوام ظرفشو بشورم بعد بذارم. فقط برای همین یه دقیقه اینو تمیزش میکنم، میچسبه سخت شستنش. میشورم میام.
بعد به نظرم یه قشنگی که نون پختن داره کلا اینه که میتونین به دور و بریاتون و مثلا دوستاتون و اینا هم نون کادو بدین. بعد در چیزی هم نیست که زیاد همه در دسترسشون باشه یا تو خونه درست کنن. خیلی نون خونگی به نظرم کادوی با مزه و میچسبه. حس خیلی خوبه. آره حس خونه این که یکی مثلا بهش یه چیز خونگی نشونه بدی. علاقه زیاده. آره. مثلا نون دست پخته خود. من کلا غذا خیلی دوست دارم به کسی بدم. عزیزم همینجور روش میمونه. پنک نه ما کار نداریم به این عزیزه ده. برو ترازو رو عزیزم بیار گرم نمکمون هم بذاریم. حالا راجع به نمک داستان. اون میزان مواد 6 گرم نمک میخواد. یعنی که مجموعاً شد یه دونه لوفمون. خب ما اینو میذاریم کنار تا اون نیم ساعتی که اینا رو قاطی کردیم برسه. نیم ساعت گذشته نمکشو بهش اضافه میکنیم. فقط یه هم زدن خوب میخواد، نه آنچنانی. ولی فقط یه دور استرچ هم فولد میشه، یعنی یک بار نمک رو میریزین اینو اینطوری میکنین، همینجوری کش میدین و دوباره تاش میکنین، کش میدین دوباره تاش میکنین و دوباره میذارینش توی همین ظرفه دیگه. میره تا 6-7 ساعت بعدش، تا هر موقع خواستین بپزین. اگه نخواستین اون روز بپزین میذارینش یخچال، مثلا فرداش میپزین. قبل از اینکه فقط بپزین بعد بذارینش 2-3 ساعت بیرون دمای محیط بشه. ولی معمولا اگه خونتون گرم باشه و اینا زودتر این پف میکنه میاد بالا دیگه. مثلا تو 4 ساعت بعدش هم میتونین بپزینش. 4 ساعت یه ذره کمه براش. هرچی بیشتر میمونه پوکتر و بهتر میشه. تمام همین، فقط نمک باید بذارین. فقط خودتون درست کردنش خونه باشین که بعد نیم ساعت بعدش بتونین نمک رو بهش اضافه کنین. من خیلی فوری انقلابی رفتم هموم، سریع حاضر شدم و دیگه کارهای بعد همومو کردم، لوسیون و کرم مو و فلان و اینا، و الان دارم میرم سمت امارات. فقط این که دکتره به من لورازپام داده، از این داروهای بیشترش همین مواد مخدر تا دارو، و من اینجوری هم که بخورم نخورم واسه اینه که پنیک اتاک نکنی مثلا تو دستگاه امارای و اینا. به خاطر اینکه من قبلا یه بار امارای دادم، وسط امارای حالم بد شد، آوردنم بیرون و بعد دوباره مثلا مجبور شدم برم تو اینا. بعد بهم گفتش بخور قبلش که راحت‌تر باشی. 3 تا بهم داده، گفت مثلا یه دونه‌شو بخور ولی میگی 2 تاشو بخور. حالا من دارم فکر می‌کنم نخورم، چون حس می‌کنم الان نسبت به اون موقع خیلی آمادگیشو دارم، قبلا این رو انجام دادم، نمی‌خوام الکی مثلا لورازپام بخورم و همین دیگه. بریم تا دیر نشده. فقط یه گندی که زدم اینه که الان باید همه گوشواره و گرمانمو در بیارم، ولی اینم توش فلز داره و من اصلا حواسم نبوده به این داستان. اینو باید باز کنم الان. برای باز کردن این بافت موه یه دونه سوزن برداریم خیلی راحت تره. بندازیم مثلا یه تیکه از بافت بالاش، اگه خیلی ریز بافته باشین 1000 ساعت طول میکشه تا بخوایم بازش کنیم با دست. من اوبر رو گرفتم، میخواستم با اتوبوس برم ولی گفتم چون مثلا دارم تنها میرم و اینا، یه ذره خود امارای کردم اینو کلا استرس میده، گفتم ولش کنم با اتوبوس برم نیاد بیاد اینا دیرم بشه، استرس اگه قبلش بگیرم ممکنه تو دستگاه هم پنیک کنم. تمام. پیرسینگ نافم باید دارم، نکنه باید دماغم هم در بیارم. آره دیگه، چون امارای سره آقا من حس لختی دارم این پیرسینگا رو در و هیچ وقت یادم نمیره عکس پاسپورت همه که تو ایران میخواستن بگیرن و این خیلی درد داره. آی عکس پاسپورت هم که میخواستم تو ایران بگیرم تازه من این دماغم رو سوراخ کرده بودم و اینا. آقا خانومه نه باید اینو در بیاری، بعد اصلا پیرسینگ من معلوم نیست، یعنی تو اون عکس بی‌کیفیتی که اونا میگیرن که حتما معلوم نیست. هرس من رو در می آوردم. همون کیف صبح و دیگه چی؟ نه 2 تا از گوشوارم اونجا دان لوسیون وای فکر کنم برنده رسید. من
اومدم جیش قبل از امارای هم بکنم، به خاطر اینکه فکر کنم بعد نیم ساعتی زیر دستگاه باشم و یه ذره استرس داشتم. خانم گفت اگه خواستی مثلا برو دستشویی بکن و برگرد. بعد همین دیگه دعا کنید زودی خیلی راحت و بدون استرس تمام شه و چیزی هم نباشه، به خاطر اینکه ذره نگران اینم که بیشتر چیزی باشه مثلا خبر بد بگیرم، ولی اینجوری امیدوارم که خبر خوب بگیرم و سردردام اوکی باشه، چیز خاصی نباشه. من دارم برمیگردم خونه و کوچولو استراحت کردم، تو اتوبوس نشستم و اینا، ولی نمیدونم چرا انگار که اینجا رو بستن، خیابونا رو واسه همین خیلی وقت تو اتوبوس نشستم. یعنی تا حالا تو ونکوور انقدر ترافیک نشده بود. یاد ایران افتادم واقعا. گفتم خدا رو شکر آدم وقتی ترافیک نیست یادش میره که چقدر ترافیک میشسته تو طول زندگیش. من هر جا میرفتم تو ترافیک بودم، ولی اینجا رو خیلی بدجور افتادم، تصادف شده. این پر از آمبولانس و ایناست. از اونجایی که اتوبوس ها مثلا نگاه می‌کردی 45 دقیقه دیلی داشت هر خطی اصلا، چون این خیابونی که بستن یکی از خیابونای کلیدیه. خلاصه که الان دارم پیاده میرم تا خونه، فکر کنم خیلی راه، فکر کنم 20 دقیقه نیم ساعتی راه دارم میرم دیگه. من اومدم یک عدد موز خریدم به خاطر اینکه داشتم از گشنگی میمردم. قرار شامم دارم با دو تا از دوستان با شادی و ساندویچ ساعت 7:45. اینجوری بودم که میمیرم تا موقع هیچی نخورم. خلاصه دیدم سالم ترین چیز موز. سلام، صبحتون بخیر باشه. من یه ذره از هر روز دیرتر بیدار شدم، ولی بازم ساعت 8:30. دلیلش اینه که دیروز اصلا سرم درد میکرد و MRI کردم و اینا. شبم زود خوابیدم، فکر کنم ساعت 11:30 خوابیدم، ولی گفتم که بذار ذره صبح بیشتر بخوابم دیگه. آلارم و اینا نذاشتم، گفتم این به بدنم فشار نیاد، چون که دیروز درسته که لوراسپام اینا نخوردم، ولی توی اون دستگاهه آدم بهش استرس و فشار میاد. یعنی خیلی سعی کردم که آروم باشم، بعد کلا انرژیم رفته بود. ولی چیزی که هست، من گفتم یه ذره از تغییراتی که از بعد از سفر تو زندگی ایجاد کردم براتون بگم و اینکه چیکارا کردم که بعد از 1.5 سال اینجا زندگی کردم با یه روتین بد. روتینم نمیگم بد بود، همه کارام انجام میدادم. یعنی مثلا اینجوری نبودش که بگین دیگه الان هیچ کاری نمی‌کردم، فقط افتاده بودم تخیینم، ولی مثلا از ساعت 7 شب 6 عصر میتونستم کارامو شروع کنم، یا خیلی دیر مثلا 3 و 4 ظهر شروع میکردم، یهو مثلا تا ساعت 3 و 4 صبح کار میکردم. یه ذره تایم بندی ها یه جوری نبود که منو خوشحال کنه، یعنی نیکی درونم حالش بد بود، ولی کارا انجام میشد. اینجا الان برنامه ریزی منه. ناخنم خوشگل شده و این
هابیت ترکرمه. این هفته اوله، این هفته دومه، این هفته سومه و هفته سوم الان 2 روزش بیشتر نمونده که تموم بشه. داستان این هابیت ترکر چیه؟ من حالا چند بار براتون گذاشتم ولی خدای هیچ وقت خودم اینقدر طولانی، البته چرا شده تا حالا 1-2 ماه بهش پایبند باشم و پرش کنم، ولی مثلا میشده که 3-4 روز پر نکنم بعد دوباره از ادامهش مثلا پر کنم. و یه دلیلش همین بود که هابیت ترکرایی که مثلا میذاشتم خیلی وقتا ماهیانه بود. اینم ولی قبلا براتون گذاشتم، پرینتم خودم رفتم گرفتم و 1-2 هفته پر کردم، بعد دوباره آدم میدونین یادش میره، هی ول میکنه. ولی این هفته دیگه واسه اینکه ولش نکنم یه کار جالبی که کردم این بود که خودم خوشم اومد. این بود که اونی که خواستم اون هفته پر کنم و گذاشتم رو تخت وایت بردم، اون قدیمیایی که پر کردم و نرفتم بذارم تو کشو که یادم بره مثلا چه مسیری رو اومدم. قدیمی‌ها رو گذاشتم اون بغل که چشم ببینه، بگم مثلا 3 هفته است دارم اینو میزنم، حیف مثلا امروز پر نکنم. یعنی اون پروگرس خودم، اون مسیری که خودم آدم میبینم خیلی بهم میچسبه. و بالاش هم تاریخ زدم و به خودم گفتم سر اون تاریخ که یه هفته میرسه اجازه نداری که مثلا روزای رندوم رو پر کنی. سر اون تاریخی که میرسه تو باید اینو پر کرده باشی و اگر خالی گذاشته باشی اوکی به خودت بیا و ببین که خیلی از روزا میگذرن و خالیه. چون ما خیلی وقتا مثلا کاری که میکنیم من خودم مثلا ژورنالمو اسکیپ میکنم، هابیت ترکرمو اسکیپ میکنم، تو دو لیستم اونایی که مثلا برنامه روزانه‌ام می‌نویسم اسکیپ میکنم و واقعا این وسط 3-4 روز غیب میشه. خب و آدم میاد اینا رو در نظر نمیگیره، مثلا میگه اوکی این 4 روز اصلا رفت دیگه، در صورتی که همون 4 روز خیلی مهمه که شما چی کار میکنین و حالتون تو چه وضعیتیه. و من به خودم آمدم دیدم این عادت‌ها من اگه داشته باشم حالم بد نمیشه. خیلی عادت‌های سختی نیستم ولی اگه همین کارا رو خیلی کوچیک هر کدوم در حد 5 دقیقه انجام بدم یه لیست عجیب غریبی هم نیستش. یعنی من فکر کنم از اول تا آخر این لیست رو بتونم مثلا توی 2 ساعت 3 ساعت انجامش بدم. اینطوری نیستش که بگم وای من الان اینو کلاً خیلی وحشتناک نوشتم و هر کدومم اگه مثلا در حد 5 دقیقه 10 دقیقه انجام بدم اوکی ام تو این لیست تیکش میزنم. من از اول میخونم کارا رو، اگه شما خواستین ایده بگیرین و انجام بدین بتونین مثلا این لیست من باشه، ولی لیست شما باید با لیست من فرق کنه. یه سری کاراش مخصوص به منه. حالا من بهتون میگم. ورزش کردن، مدیتیشن، جورنال کردن، کتاب خوندن. بچه کتاب خوندن معجزه میکنه. من خودم نمیدونم چرا کتاب خوندن رو خیلی گذاشته بودم کنار، هر از چنگای زور میزدم بشینم یه دونه کتاب بخونم مثلا اونطوری میخوندم، ولی الان تو برنامه روزانه‌ام گذاشتم آقا روزانه من این کتاب باید تو کیفم باشه و همین الان برام جالب بود. من این کتابو مثلا یه هفته از شروع کردم، یه هفته‌ام کمتر شروع کردم، چند روز شروع کردم 52 صفحه‌شو خوندم. با اینکه خیلی سختم انگلیسی بخونم ولی همین که مثلا میشینم تو اتوبوس و اینور اونور میرم کلی وقت خالی بود که به جای اینکه مثلا بری تو اینستاگرام و اینا بچرخی کتابتو بخون. و وقتی کتاب خوب میخونی خود کتاب خیلی دیدتو باز میکنه، خیلی حالتو خوب میکنه. این خیلی مهمه که چی وارد مغزتون میشه. میدونین اگه مثلا تو اتوبوس نشستی تو اینستاگرام یه چیز نگاه کنی یهو ناخودآگاه تپش قلب میگیری، یهو ناخودآگاه استرس میگیری، چون مثلا تو بعد پاشی بری کار کنی ولی مثلا تو اینستاگرام داری یه عالمه چیز هیجان انگیزه فلان میبینی. این دو تا انقدر تضادش با هم زیاده تو اصلا بدنت نمیتونه هندل بکنه چیزی که دیده رو. ولی مثلا یه کتابی واسه خودت بخونی، یه پادکستی گوش بدی، حالتو نسبت به اون روز خودت هم بهتر میکنه. خب بعدیش پادکستم دوباره همینطور. من مثلا چون صبح دارم حاضر میشم، میخوای حاضر شی بری بیرون از خونه، یه جا مسیر پیاده روی داری و من یه نفری که خیلی پادکستاشو دوست دارم اسمش جیمرانه، اینجا براتون میذارم. بعد اصلا پادکست هم نیست جیمران. جیمران خیلی قدیمیه، مثلا اینا سخنرانیاشه که ضبط شده بعد یه حالت لایو ضبط شده است. بعد من اصلا نمیدونم یه آرامشی بهم میده صحبت کردنش. بعدیش تو دو لیسته که من هر روز تو دو لیستمو بنویسم، به خاطر اینکه این یکی از کارهایی که من خیلی از زیرش در میرم و یهو مثلا میاد 2 ماه گذشته از این دفتر من، این دفتر 2025 منی که گرفتم، خیلی دوستش دارم، خوشگله، ولی مثلا یهو میاد مثلا یه تیکش که ننوشتم الان مثلا این تایمی که سفر بودم یهو میاد کلا خالیه، هیچی توش ننوشتم. حالا الان من مثلا میبینین پر میکنم هر روز جزء برنامه‌مه، مثلا یه روزم نشده که پر نکنم این چند وقته. بعد از تو دو لیست پست انیثینگ، یعنی برای من که کارم اینه همینو میگم، شاید برای شما متفاوت باشه. برای من اینه که یه چیزی پست کنم، حالا هر چیزی، میتونه استوری باشه، میتونه ویدیو باشه، میتونه شورت باشه، فقط یه چیزی باید پست کنم. حالا در نهایت یه دونه استوری هم بذارم کافیه، این تیک میخوره. بعدش اینه که آب بخورم زیاد و مخصوصا صبح اولین چیزی که بیدار میشم آب بخورم، حالا یا با لیمو ترش یا با این میخورم آبمو. همین الانم صبح میخواستم از این بخورم
و میگم هر روز نمیخورم. هر روزی که دیدین پا میشین یه ذره گلو درد دارین یا مثلا بیحالین منگین، اون روزا از اینا میخورم. و مطمئنم هستم که تو ایرانم میشه یه چیزی رو جایگزین کرد. مثلا زنجبیل بخورین اگه اون صبحی که پا شدین مثلا دیدین حالتون بنده، شات زنجبیل بخورین، یه همچین چیزی. این فقط صرفا دیگه راحته، من میتونم همیشه نگهش دارم. حالا الان روزای دیگه مثلا لیمو ترش با آب میخورم، گلاب با آب میخورم، همین اینو با آب میخورم، زعفرون با آب میتونیم بخورین، خیلی شاداب میکنه. یه چیز اینطوری بخورین اول صبح، یا اصلا خود آب، مثلا آب بذارین جوش بیاد، آب گرم بخورین، خیلی واسه بدن خوبه. و اینکه تو طول روزم آب بخورم دیگه. بعدیش ساپلیمنته، به خاطر اینکه ویتامین و آهن و اینا بدنم پایین نیاد. گزینه بعدی خوابه. آقا خواب من درست شده و من باورم نمیشه. الان ساعت 8:30 صبح، تقریبا 9 میشه و من باورم نمیشه که اینجا وایسادم دارم با شما حرف میزنی. انقدری کارامو کردم، روتین صبحمو انجام دادم، همین کرمای پوستمو زدم و اینا و وایسادم اینجا حاضر و آماده دارم با شما صحبت کنم. من خیلی خوابم به هم ریخته بود وقتی که اینجا بودم. چند سری هم میدونین تو ویدیو سعی کردم خوابم درست کنم و هی مثلا 3-4 روز درستش کردم، ولی صبح بی حال و بی انرژی بیدار میشدم. و من فکر میکنم که واقعا قهوه دلیل اصلیش بوده. گزینه بعدی سلف کیر روتین. این سلف کیر هم کلا مثلا روتین کرم صبح، حموم رفتن، همه اینا شاملش میشه و کلا تمیزی روزانه دیگه، اینکه هر روز به خودت برسی حاضر و آماده باشی. بعدیش استرچ کردنه که من خیلی دوست دارم اینو به هابیتام اضافه کنم، ولی همینجوری خالی مونده. مدیتیشن و کششم هر روز خالی مونده. یه دلیلش اینه که من دوست دارم قبل از خواب حتما یه یوگا انجام بدم و کلا خیلی به یوگا علاقه‌مند شدم. بعد دوست دارم مثلا حتما جدای از تمرینم، وگرنه ورزش میکنم، یعنی ورک اوتم اکثر مثلا هفته ها 4-5 روزش پر میشه و ان شاءالله که اینم میفته رو برنامه. به نظرم وقتی که تو همین که بقیه کارا رو میبینی داری تیک میزنی، باعث میشه که مثلا اون یه دونم کرمت بگیره که حالا بذار انجامش بدم که تیکشو بزنم. و دوتای آخر نو سکرولینگ و نو استرس. اینم خیلی جالبه که انقدر کمکم کرده. من فکر نمی‌کردم فقط نوشتن این، یعنی با خودم اینجوری بودم که یه سری کارا هم باید فقط این باشه که من یه سری چیزا رو انجام ندم، چون خیلی وقتا آدم بیخودی یه سری کارا رو انجام میده و یکیش استرسه که بیخودی انجامش میدی و یکیش اسکرول کردنه که بیخودی انجامش میدی. و همین یه دونه‌ای که من اینجا نوشتم، هر بار میرم تو اینستاگرام و مشغول اسکرول کردن میشم یا تو یوتیوب، من مثلا اینستاگرام زیاد اسکرول نمیکنم، بیشتر یوتیوبم و مثلا شورت شروع میکنم نگاه کردن یا هی ویدیو پشت ویدیو. خلاصه اینو داستانو که نوشتم اینجا یهو تو مغزم آلارم میده، میگم که اگه از اسکرول کنین دیگه نمیتونی اونو تیک بزنیم و سری میبندم میام بیرون. خیلی جالبه که فقط نوشتن این یادآوری کوچیکی که تو مغزم نمیذاره، مثلا انگار هی آگاهم نسبت به اینکه ولش کن. و به نظر من اسکرول کردن یه بخشی از زندگیمون شده، ولی داستان اینه که تو کی دست میکشی ازش. یعنی اون کسی به نظر من توی این داستان مغزش رو نمیبازه به سوشال میدیا که اون لحظه ای که تو میفهمی داری اسکرول میکنی چقدر قدرت اینو داری که بگی اوکی بسته میذارم کنار، هر چقدرم میخواد اون ویدیو جذاب باشه. خلاصه که اینم تو فکرتون داشته باشین. و هی به خودم میگم داستان اون باونس بک هست، این که تو اوکی مهم نیستش اسکرول کردی، حتی 1 ساعت اسکرول کردی مهم نیستش، مغزت به این فکر نکنه که دیگه روزم از دست رفت. آقا 1 ساعت رفته، 5 ساعتت مونده دیگه، ادامهش نده، ولش کن، برو سراغ کارات، بپر سراغ کار بعدیت و به مغزت استراحت بده. این به نظر من به جای اسکرول کردن آدم سقف رو نگاه کنه خیلی برای سلامتیش بهتره، به خاطر اینکه سقف رو نگاه کنی حوصله‌ات سر میره، میری سراغ کارات، ولی اسکرول بکنی نه به کارات میرسی نه چیز مفیدی دیدی. خلاصه که همین دیگه. سخا is calling me. سخا جان زنگ زدن گفتن خمیر رو از یخچال در بیار. ما دیروز درست نکردیم نونه رو به خاطر اینکه من شب رفتم بیرون. سخا خیلی زود میخوابه. بعد سخا خیلی زود میخوابه یعنی من ساعت 9:30 خونه بودم، سخا خواب بود و نونه رو نتونستیم درست کنیم. اگه نخواستیم خمیر رو درست چسبید به میکروفونم، ظرفش فلزی بود. وایسی وضعیت من تو آها عجب ظرف هیزی بود. آره اگر که نخواستین درست کنین نونه رو میتونین بذارین توی یخچال و سب بکنین مثلا شب تا صبحشو، بعد فرداش که خواستین بپزین حتما باید بذارین بیرون
یه 2-3 ساعت بمونه که به دمای محیط خونه برسه. روش پختش هم مخصوصه، یعنی باید حتما سخا بیا توضیح بده. یه چیزی که یادم رفت اضافه کنم در رابطه با این هابیت ترکره اینه که بعد از اینکه اینا رو پر کردم و هفتم تموم شد، حتما آخر هفته‌تون، حالا هر روزی که میشه، خب قبل از اینکه تو دو لیست بعدیتون رو بنویسین کلا یه 10 دقیقه بذارین. خب 10 دقیقه رو جدا کنین که هابیت ترکر بعدیتون رو بنویسین و تاریخ بزنین و ستاپش کنین روی بردتون هر جایی که میخواین و اینو پشت گوش نندازین، چون مثلا میبینید 3 روز گذشته بعد 3 روز بگذره دیگه هابیت ترکر بعدی رو آدم نمیذاره. و نکته بعدی این که یه وقتی بذارین پشتشو اسکورتون رو بنویسین. من همه روزا رو زیرش مینویسم که چند تا پر کردم، مثلا 10 تا 11 تا 12 تا 11 تا 11 تا 14 تا 13 تا اینطور. بعد جمع میزنم، بعد میانگین میگیرم، مثلا میگم که من 82 تا از 105 تا رو پر کردم این هفته و درصدم شده 78%. و تلاشم اینه که 80% اینو پر کنم. حالا اگه یه هفته 80% پر نشد اوکیه ها، ولی تلاش من اینه که من 80% اینو پر بکنم هر هفته. و اگه مثلا یه هفته بشه 78%، میگم مثلا 2 تا دیگه کار انجام داده بودم، خیلی هفته مثلا بهتری داشتم. حالا بهتر و بدتر نمیخوام بگم، ولی اون چیزی که حال منو خوب میکنه دیگه. مهم همینه که انجامش بدید. به نظر من 70%، 80%، حالا 90%، خیلی بازی درصدش هم اونقدر مهم نیست، ولی همین که یه اسکوری داشته باشی تو مغزت باعث میشه که بیشتر و بهتر بخوای انجامش بدی. آره همه پوستا رو با همه کثیفی‌ها رو توی ظرف، هویج و تخم مرغ و تو همه رو بریز. من الان میخوام ژورنالم رو بنویسم، ولی امروز یک اتفاق احساساتی قراره برای من بیفته. اونم اینه که ورق آخر ژورنالم رو قراره بنویسم و من این ژورنال رو سال 1401 شروع کردم این دفترمو و نوشتم سه‌شنبه 14 تیر 1401 ساعت 9:53 صبح. و عجیبیش اینه که با الانم خیلی تاریخش فاصله نداره. موقع مثلا 14 تیر بوده، الان خیلی نزدیکه و 3 سال شده تقریبا. یعنی 3 سال گذشته و این 3 سال من خیلی اتفاقای عجیبی تو زندگیم افتاده. یعنی همه کارم رو شروع کردم، مهاجرت کردم و همش این تو هست، همه این اتفاقایی که افتاده این تو هست. برای خودم هدف گذاشتم، به اولین درآمدم رسیدم. خلاصه خیلی جالبه برام. روزی که شروع کردمم میخوام یه ذره‌شو براتون بخونم. خب دارم دفتر جدید رو شروع میکنم و بی‌صبرانه منتظر اتفاقهای خارق‌العاده جدید تو زندگیم هستم. گمونم همه چی داره خوب پیش میره و فقط باید خودم باشم. امروز کلی کار دارم ولی حالم خوب و انگیزه دارم برای انجام همشون. دیشبم یه ریدینگ زبان زدم و اعتماد به نفسم توی زبان یکم برگشت. بعد امروز دارم فیلم میگیرم برای یوتیوبم، میخوام ریسک کنم و یه مدل دیگه ویدیو بذارم و چقدر بامزه نوشتم میخوام ریسک کنم و یه مدل دیگه ویدیو بذارم. بعد اینجا اولین روزی بوده که سعی کردم ولاگ فارسی بگیرم، سعی کردم ولاگ بگیرم و یه ذره محتوا رو عوض کنم و خیلی خوب جواب داد برای من. واقعا بچه‌ها ریسک کنین تو زندگیتون و خیلی وقتا از اون حالتی که فکر می‌کنین باید تغییرش بدین اون کارا رو بکنین. خیلی وقتا آدم یادش میره و فکر می‌کنه که خیلی الان این چیزی که داره ارزشمنده، ولی شاید اگه مثلا اینو رهاش بکنی بری یه چیز ارزشمندتر و یه چیز دستاورد بزرگتر داشته باشی تو زندگی. چون خیلی وقتا آدم درجا میزنه وقتی که یه مدل همش یه کاری انجام میده. خب دیگه من برم چون گوشیمو گذاشتم ازم فیلم بگیره. این خیلی من بودم. نوشتم که برای یوتیوبم میترسم دارم فیلم میگیرم ولی امیدوارم که تغییری که دارم میدم رو به مثبت عمل کنه و پله جدیدی باشه. اگرم نه که میفهمم باید یه جور دیگه عمل کنم و تجربهش خیلی هم خوبه. نوشتم وای خدا بخواد بخوام نخوام فردا روز آخر دانشگاهمو راحت میشم. هرچند میخوام ترم تابستونی بردارم ولی میدونم که اونقدر سخت نیستش. دلم روزای رنگی رنگی و تابستونه واقعی میخواد. دلم کوهنوردی، دویدن، ورزش کردن، مدیتیشن و روزای جدید و غیر منتظره، کلی سفرهای پر از ماجراجویی میخواد. وای باورم نمیشه اینا رو نوشتم.
حقیقتا خیلی دلم میخواد برم کیش، ولی انقدر گرونه همه چی که واقعا نمیدونم چجوری باید از پس هزینه‌اش برمیام. بچه آخرش نوشتم که کاش زودتر خودم پول در بیارم و حداقل از لحاظ مالی احساس مستقل بودن بکنم. وای خیلی بامزه است و احساس امنیت کافی داشته باشم. باید ذهنم رو جمع جور کنم برای کارهای خودم تمرکز بکنم. بعد نوشتم که به هر حال انجام همه این کارها از گفتن و نوشتنش خیلی سخت‌تره و زمان میبره ولی میدونم که از پسش برمیام و انجامش میدم، چون هر چی نباشه من که نیکی هستم. خب دیگه الان برم به کارام برسم. وای خیلی برای من عزیزه این دفتر، خیلی عزیزه، خیلی برای من ارزشمنده. به خاطر اینکه میگم واقعا از هیچی نداشتن این دفتر رو شروع کردم به نوشتن. قبل از اینم یه ژورنال دیگه داشتم، از اون شروع شد داستان. این 2 ژورنال منو خیلی به جاهای بزرگی رسوند و بچه‌ها بنویسین. واقعا الان میبینین من نوشتم هیچ پولی در نمی آوردم، فقط پول تو جیبی بابام بود و من اصلا هیچ درآمدی نداشتم. بعد اینجا که نوشتم بعد به درآمد خودم برسم و انقدر داشتم تلاش میکردم برای یوتیوبم، خیلی برام عزیز و ارزشمنده. و اینکه نوشتم مثلا کاش سفر برم، بعد داشتم فکر می‌کردم برم کیش، بعد پول نداشتم برم کیش، قشنگ یادمه. و این خیلی معجزه آمیزه که بچه‌ها من اینو بهتون بگم که من اینو سه‌شنبه 14 تیر 1401 نوشتم و من دقیقاً مهر رفتم کیش. یعنی فکر کن 3-4 ماه بعدش پولشو در آورده بودم که برم کیش و با پول خودم رفتم کیش. خلاصه خیلی حس قشنگه و الان دلم میخواد به نیکی اون موقع بگم کیش که هیچی. 3 سال بعدش انقدر اینو ادامه دادی که تایلند و بالی و دبی هم با پول خودت رفتی. بعضی وقتا میگم دوست دارم بدونم مثلا 5 سال دیگه دارم چیکار میکنم، ولی دلم نمیخواد، یعنی ذوق دارم که مثلا زندگیش کنم. خیلی دوست دارم، یعنی وقتی که حالت خوبه از آینده مثلا یه دید خوب مثبت داری، حست اینجوری میشه که وای نمیتونم صبر کنم واسه زندگی کردن، یعنی و زندگی رو بسازم که نیکی 5 سال دیگه دوست داره توش زندگی کنه و نمیتونم صبر کنم واسه که نیکی 5 سال دیگه باشم و زندگیشو زندگی کنم و ببینم چه شکلیه دنیای نیکی 5 سال دیگه. چون واقعا حس می‌کنم نیکی 5 سال دیگه با الان اصلا یه دنیای عجیب و غریبی داره توش زندگی میکنه و شک ندارم که میشه، شک ندارم که یه روزی میام ژورنالشو براتون میخونم و میگم که مثلا یادتونه بچه‌ها داشتم تو خونه تو ونکوورمون تو آپارتمان براتون مینوشتم، الان مثلا خونه خودم رو خریدم نشستم تو باغش مثلا زیر درخت خرمالو دارم براتون مینویسم. خدایا خیلی زندگی قشنگه. وای من این صفحه آخرش رو بنویسم و یه ذره حس خوبامو پیاده کنم رو کاغذ. بچه‌ها سخام گرین اسموتی درست کرده و براتون لیست موادش رو میذارم. خیلی چیز خوبیه برای اول صبح. هر بار یه دفتر جدید شروع میکنم حس میکنم یه دوران جدید از زندگیم قرار شروع بشه و این خیلی هیجان انگیزه. نمیتونم صبر کنم واسه شروع کردن و زندگی کردنش. به قسمت دوم از آشپزی با سخا خوش اومدید. چقدر هیجان انگیز شده. خودم سورپرایز شدم تو لب این هست. بذار نشون بدم. من که می‌خواستم دوباره هنو بذارمش. نگاه چه خمیری میشه اون، خیلی پف کنه. من یه توضیح بدم راجع به اینکه این خمیره و برای اینکه به این مرحله برسه 2 تا روش داره. اولیش اینه که شما اون روش سنتیشی که هر نیم ساعت یه بار در میارن اینو
حالا مثلا اگه قراره 4-5 ساعت بذاریم بمونه، باید 4-5 بار این پروسه رو تکرار کنین که خمیر رو از تو ظرف در بیارین، استرچ اند فولدش بکنین، بکشین تا کنین، مثلا یه 5-6 بار این کشیدن تا کردن رو تکرار کنین، برگردونین. خیلی طول نمیکشه، ولی مثلا لازمش اینه که شما همش خونه باشین و هر نیم ساعت یه بار این کار رو انجام بدین. ولی مامان من این روش رو، این قسمت رو حذف کرده، فقط همون یه بار اول واسه نمک زدن اضافه کردن انجام میده. ولی بجاش بعد از اینکه اینجوری پف کرد، قبل از پخت یه مرحله داره که الان قرار انجام بده. اینجوریه. یه دونه ظرف چوبی هم باید باشه، ظرفی که میذاریم آرد پاشی میکنیم. راحت تره که تو کاغذی که میخوایم منتقل بشه تو قابلمه، یه دونه از این کاغذ روغنی، یه دونه این کاغذ روغنی ها روی این انجام بشه. میشه هم رو سطح انجام بشه. بعدش چیه؟ فقط اینو منتقل کردی تو این؟ آره، بدون اینکه ورزی بدیم، فشار بدیم، هیچی. فقط اینو آروم منتقل میکنیم به ظرف چوبی. کف ظرفو که آرد پاچیده بودیم یه خوردم روش. آره دیگه. پاچیده بودی؟ باید بپاشیم. پاشیدن یا پاچیدنه؟ نه، من به تا نرم فرهنگ لغت رو نگاه نکنم ازت مامان نمیپذیرم. آردو نمیپاچن، پاشیدنه. پاچیدن هم داریم. مامان پاچیدن. مامان انقدر ویدیو چیز دیدی بچه‌ها مثلا؟ نه، اینو میرم رجوع میکنم به فرهنگ لغت، مثلا میگم وای برمیگردم. پاچیدم با نه، تو اشتباه میکنی. پاچیدم. خب باشه. قبول؟ نه اینو پاچیدنه. میریم. باشه، هر چی نیکی میگه. پاچیدن. آپاچ. نه، فکر کنم، مطمئن نیستم، فکر کنم چه بوده برای راحتی شده شه. بعد اون لات هایی که میخواستن اونجوری بگن، لات واسه راحتی میگم برگشتن. پاچیدم. حالا به هر حال اینو خیس میکنی میذاری روی. خب این پس مرحله خاصی نداشت. من فکر کردم دوباره میمالیش. نه دیگه، گفتم بهت اصلا هیچی نیست، فقط این بره صبح تو. گفتی که خیلی مرحله داره قبل. خب آره، ولی زمان نداره، مرحله نداره اصلا. صبح سخا همه کارا رو باید 3 ساعت زودتر انجام بده، داشت اذیت میشد. من هی میگفتم 1 ساعت دیگه. خب من باید برم سر کار، نیستم دیگه. خب 3 ساعت دیگه. این 2 ساعت طول میکشه. آها 2 ساعت بعد منم دیگه الان 11 یک میرم. دیدی؟ یک نمیری. 10 دقیقه به 2 میری. پختشی تو انجام میده خودت همه رو دیگه. من میرم. بابا میرسی دیگه الان. اون 2 تا 50 دقیقه میبره. آره من انجام میدم. 2 ساعت این الان واقعا باید بمونه؟ بستگی داره دیگه، دوباره این 2 برابر میشه. الان این همش پف بود، خوابید. الان دوباره میذاریم اونجا. یعنی نه، من 2 ساعت وای نمیستم باش، ولی بین 1 تا 2 ساعت خمیر رو میذاریم. الان مامانم گفت 2 ساعت، چون که میخواست به من بگه ثابت کنه که نه تو دیر اومدی، ولی بین 1 تا 2 ساعت. مسخره. اینم از صبحانه امروز.
یه توضیح رو بعد اضافه کنم. قابلمه‌ای که برای پختن نون استفاده میشه باید حتما چدنی باشه، یعنی با قابلمه‌های معمولی نمیشه. بعد اینکه غیر از که قابلمه چدنی باشه، دلیل اینکه میذاریم تو فر تا داره فر گرم میشه، قابلمه هم توشه و داغ میشه. در واقع یه کاری شبیه به تنور رو انجام میده. یه تنور خونگی با این کار میسازیم. بعد نون رو که منتقل کردیم داخل قابلمه، بین 20 تا 25 دقیقه با در بسته میمونه تو فر تا پخته بشه. بعدش چی؟ در قابلمه رو برمیداریم، دوباره بین 20 تا 25 دقیقه تو فر میپزه. یعنی نهایتا بین 40 تا 50 دقیقه باید تو فر باشه. یه نکته دیگه اضافه بکنم، اینکه راجع به زمان پخت میگم بین 20 تا 25 دقیقه بستگی به آرد داره. آرد سفید زمان پخت طولانی تری میبره، یعنی آرد سبوس کامل زمان پخت کمتری میخواد، زودتر میسوزه. حالا تو الان با سبوس کامل پختی؟ آره دیگه، برای همین 2 تا 20 دقیقه میذارم به جای 2 تا 25 دقیقه. یعنی اگه آرد سفید باشه 2 تا 25 دقیقه هم میتونی بذاری. آره، آرد کامل سفید باشه 2 تا 25 دقیقه. مرسی. خواهش میکنم. یعنی این بویی که خونمون میگیره هر سری مامانم نون میپزه خداست. یعنی این کار خونمون میشه بیکری. وای. آره همیشه من و بابام عاشق نونیم کنم و اصلا بوی نونوایی و نون فروشی اینا میبینیم خول میشه. اما مامانم که نون درست میکنه خود خونمون انگار وسط نونواییه. خیلی بامزه است. امروز داره تبدیل میشه به اینکه من در طول روز چی میخورم. بستنی خونگی، بادوم زمینی، توت فرنگی و بلوبری. یام. آخه رفت سراغ تای بستنی. ته لیوانم سر بکشیم. یه وسیله وجود نداره این گودی‌ها رو خالی کنه. به به. واو. نونمون حاضر شد. خیلی خوبه. این راجب سوختگی که گفتم منظورم اینه، این لایه های روش خیلی برشته میشه و قهوه‌ای میشه. ولی خوشمزه است. خوشمزه است. ولی خب دیگه مزه سوختگی ولی میده. من یه چیزی میگم، تست ساوردو اینه که بعد از اینکه پخته میشه اینجوری فشارش میدی صدای کرانچی بده ولی توش نرم باشه اینجوری. استاد نگفته بودی. بس منتقل کنم. نمیتونم. اینو منتقل میکنی به یه جایی که میگی نسوزی خنک بشه. البته من جاشو عوض میکنم الان. جهت بازی برو. خب به من یه توضیح بدم. بهترین حالت اینه که از این پایه توری فلزی آدم داشته باشه، بذاره رو این که هوا جریان پیدا کنه خنک شه، ولی ما نداریم. خب ما میذاریمش رو همین. از همین فلزیای مال خود فره، طبقه فره. این از اینه. آره اونایی که مخصوص نووا ایناست یه پایه داره که بهتر جریان هوا باشه. آخرین مرحله پخت نون اینه که اینو بذاری بمونه. به هیچ وجه برش نمیزنیم چون زمان پختش اون موقع کامل میشه. این تو خیلی داغه تا مدت ها. یعنی یه بخش از پختش همین تو بیرون صورت میگیره اون وسطش و اگه باز بکنید دیگه وسطش اون اتفاق نمیافته. آره یعنی که بذاریم بمونه 2 ساعت 3 ساعت همینجور تو هوای اتاق جریان هوا باشه خنک بشه، بعد برش بزنیم. بعد دیگه آماده است که بخورین. و اینکه اینا بهتون میگم سوردو کلا اینکه بذاریم بیرون بمونه، یعنی بعد از اینکه دیگه برش زدین خیلی زود خراب میشه، مخصوصا خونگی. آدم هم نمکش کمه، هم هیچ مواد نگهدارنده اینا نداره. حتما بکنین فریزر، هم موقع خواستین بکنین گرم بکنین. یعنی فقط همون یه روز اولش میتونین بیرون بخورین. فرداش خوشمزه نیست. بیات میشه. آره. تمام شد. هر چی خانم گفتم. مرسی. خواهش میکنم. ولی من خیلی خوشحالم از اینکه تونستیم ما این کارو بکنیم. من مامانم همیشه راجع به این صحبت می‌کردیم که نون خونمون رو خودمون درست کنیم. بعد استارتش خورد دیگه خیلی حال داد. هلو، صبحتون بخیر باشه. دیشب کلی خبر بعد از ایران رسید و کلا حال بعد دیگه همش سعی کردم زنگ بزنم ایران. خلاصه خیلی سخت این دوران. دیگه صبح همینطوری دوباره داشتم اخبار رو دنبال می‌کردم. گفتم بذار برم بودم می‌کردم. فکرم خالی شدم، کاری واقعا دستش بر نمیاد. اینه که الان دارم یه 10 کیلومتر می‌دوام. الان فکر کنم کیلومتر مثلا 6 و 7 8 اینا باشم. فکر کنم 7 مثلا. آره
20 متر آخره. دارم میمیرم. 20 متر. یعنی چی مثل دویدن مغز منو خالی نمیکنه. مخصوصا اگه خیلی طولانی بدوم، مثلا هنوز تا 5 کیلومتر اول داری به همه چی فکر میکنی، بعد از اونجا که دیگه خیلی میری تو فشار کلا مغزت مجبور میشه دیگه ول کنه، بیخیال شه، قشنگ شل میشه بدن. خلاصه که نفسم بالا نمیاد ولی یکم حالم بهتره. همیشه من به نظرم اگه آدم میتونه حال خودش رو خوب بکنه چرا نکنه، هیچ ایرادی نداره. چون اینجور وقتا ممکن آدم احساس گیلتی بودن، احساس عذاب وجدان بهش دست بده که من دارم سعی می‌کنم حال خودم خوب کنم، من اگه بشینم افسردگی بگیرم بهتره. در صورتی که به نظر من نه، اگه آدم حال خودش خوب باشه بتونه حال 5 نفر دیگه هم خوب کنه، این خیلی مهمه واقعا. اینا چیزای قدیمی ترشونه، بعد اینا واسه رب درست کردن خیلی خوبه. الان مامانم تازه کشف کردیم، من یه دونه بسته اینو بگیرم.